چون راجع به صحبت پیش آمد و حرف میاره و خیلی وقت میخواد و مزاحم جسارت میشه، بهش گفتم که جناب استاد سرور عزیزم، ببین ما چوب چه کسانی رو خوردیم. این کتابی که عرض میکنم متاسفانه ندارم، فقط 1 ساعت بنده در محضر این کتاب بودم. بله، اون هم اکبر داناسرش استاد خدا رحمتش کنه، ایشون یک دوره زیج بهادری پیش من خونده، اکبر داناسرش مرحوم. ایشون یکی از دید من اینقدر از این کتاب اسم میبرم که کشف الغنا فی حجیت القطاع، یکی از آشنایانش من میگوید از آشنایان من این کتاب نسخه خطی داره آورده. من به قدر 2 ساعتی خدمت این کتاب بودم، اما این کتاب رو پیش از این که بنده دنیا بیام در به فرانسه ترجمه کردم. بالایش کشف الغنای خواجه طوسی ایشون شرح کرده اون شکل قطاع رو، و پایینش زیر خط به ترجمه فرانسه است، در فرانسه چاپ شده کشف الغنا فی حجیت القطاع، اون شکل رو که جناب خواجه طوسی و با اون استاد عرض کردم راجع به همین شکلی که تا 20 رسیدیم شما چپ نگاه میکردید اینا، آقا جون احکام هندسی که راجع به این شکل استنباط کرد 497,664 حکم هندسی از این یک شکل استنباط کرده. حالا با نظام هستی چه خبره، اسرار نظام هستی و این کتاب در فرانسه چاپ شده. من دانشگاه رفتم، کتابخونه‌های ایران گشتم، پیدا نبود، فقط یک نسخه که بعد از فرانسه ترکیه چاپ شده در کتابخانه ملی ملک، یک نسخه اونجا هست. و حالا معاصر ایشون دانشمند بجاوی راجبه و معاصر خواجه راجبه 28 حرف الف ب ت س و 28 حرف الف با ایشون. حالا این کتابش رو بنده زیراکسشو دارم، اصلش در یکی از کتابخانه‌های ایران هست، اون آقا با من زیراکسش محبت فرمودن هست، من دارم. من پارسانجا بردم از کردم به قوم، جا ندارم الان. ایشون راجع به این 28 حرف رشته های علم در حروف نوشته، 632 رشته علم در این 28 حرف الف ب ت س راجع به این نوشته. عرض کنم خدمتتون و اون آخرش قسم یاد کرد که اگر من میخواستم بله ببینم و چقدر می‌نوشتم، در چند صد رشته می‌نوشتم راجع به عالم از اسرار نظامی هست. حالا اون آقا سید حیدر که گفت که والله ثم والله اگر چنانچه اون چرا که خدا به من داد چنان بنویسم، بله اینها عشر اون چرا که خداوند به من داده گنجایشش ندارن. انسان است، عظمت وجودی انسان. تفسیر جناب زیر و گنابادی و سلطان محمد را جناب زیر و معرب گناباد باز کنید. اولش راجع به 5 آیه سوره بقره، بله که در راجع به اختلاف قرائت به 11 تریلیون رسیده، یعنی 1,000 میلیون بیلیون تریلیون، 11 تریلیون خورده ای، و راجع به وجوه صحیح قرائتش که هر وجهش یک معنا میده، اون از اون ضعیفش و از اون جا دیگه 11 میلیون و خورده تریلیون، 11 تریلیون و خورده ای، بله وجوه صحیح قرائت این 5 آیه اول سوره قرآن کریم، و هر وجهش هم یک وجه معنای خاص میده. و نظام هستی است. عالم یعنی علم انباشته روی هم، عالم یعنی علم، عالم یعنی چه ارز کردیم؟ علم انباشته روی هم، مثلا عالم اینطوره. بعد غرض آنچه که در دل بود اظهار آن مشکل بود. آثار ایشون، استاد اصل زمان ایشون، شاگردان ایشون که مثل فخر محققین از شاگردان ایشونه و دیگر ابعاد زندگیشون رو بعد انشاءالله تعالی بتونید همه رو احیا بفرمایید و اجتماع رو از کوثرهای وجود این بزرگواران و آثار قلمیشون سیراب بفرمایید. خداوند بر
توفیقاتتون، بر تأییداتتون بیفزاید انشاءالله تعالی خیر ببینید. شبکه قرآن و معارف سیما